start this shit like I'm Dennis. I started this shit on my business. Niggas be hating. ایکس کلاس مرسدس بنز یه پروژه شکست خورده بود که سال 2017 رونمایی شد و مجموعاً حدود 32,000 دستگاه ازش به فروش رفت. اما از جمله دلایلی که باعث توقیف خط تولید این ماشین شد این بود که قیمت بالاش نسبت به رقبا یعنی رنو آلاسکان و نیسان ناوارا بود که نسخه فولش حدود 54,000 یورو بود و عدم ورود این ماشین به بازار پیکاپ های آمریکا بود که خیلی مهمه. و یکی از دلایلی که خیلی جالب بود میگفتن که کیفیت متریال داخل کابین در حد یه مرسدس بنز لوکس نیست، واسه همین باعث شد که این ماشین تولیدش متوقف بشه.